Hello guys, my name is Reza. I'm a Persian teacher and writer. In this series of videos, I reviewed the most common Persian words from my book, Top 1500 Persian Words. You can find the link of the book below this video. The words are arranged by topic in this book. In each video, I will review the words related to one topic. Today, I'm going to review the last topic of the book, which is the verbs, the common Persian verbs. افعال رایج فارسی. رایج common. فارسی. افعال رایج فارسی. So in this video, I will review the most common Persian verbs. And the verbs are in order alphabetically. Okay, so the first one is آزار دادن. آزار دادن. آمدن. آمدن. آموختن. آموختن. آوردن. آوردن. اجاره دادن. اجاره دادن. ارائه دادن. افروختن. افزودن. افزودن. انداختن. انداختن. ایستادن. ایستادن. بخشیدن. بخشیدن. برداشتن. برداشتن. بردن. بردن. برگشتن. برگشتن. بریدن. بریدن. بستن. بستن. به هوش آمدن. به هوش آمدن. بودن. بودن. بوسیدن. بوسیدن. بوییدن. بوییدن. پاشیدن. پاشیدن. پختن. پختن. پذیرفتن. پذیرفتن. پرداختن. پرداختن. پرسیدن. پرسیدن. پسندیدن. پسندیدن. پوسیدن. پوسیدن. پوشیدن. پوشیدن. پیچیدن. پیچیدن. پیمودن. پیمودن. پیوستن. پیوستن. ترساندن. ترساندن. ترسیدن. ترسیدن. جستن. جستن. جنبیدن. جنبیدن. جوشاندن. جوشاندن. جوشیدن. جوشیدن. جویدن. جویدن. چرخیدن. چرخیدن. چسباندن. چسباندن. چسبیدن. چسبیدن. چشیدن. چشیدن. چیدن. چیدن. حل کردن. حل کردن. خریدن. خریدن. خم شدن. خم شدن. خواب دیدن. خواب دیدن. خوابیدن. خوابیدن. خواستن. خواستن. دادن. دادن. داشتن. دانستن. دانستن. دوختن. دوختن. دویدن. دویدن. دیدن. دیدن. راندن. راندن. رسیدن. رسیدن. رقصیدن. رقصیدن. رنجیدن. رنجیدن. ریختن. ریختن. زاییدن. زاییدن. زدن. زدن. ساختن. ساختن. سپردن. سپردن.
سنجیدن سنجیدن سوختن سوختن شدن شستن شکستن شکستن شمردن شمردن شناختن شناختن شنیدن شنیدن غلطیدن غلطیدن فرستادن فرستادن فرمودن فرمودن فرو بردن فرو بردن فروختن فروختن فشردن فشردن فهمیدن فهمیدن کاشتن کاشتن کردن کردن کشتن کشتن کشیدن کشیدن کندن کندن کوبیدن کوبیدن گذاشتن گذاشتن گرفتن گرفتن گریختن گریختن گشتن گشتن گفتن گفتن لرزیدن لرزیدن ماندن ماندن مردن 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 نالیدن نالیدن نشستن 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 نگاه کردن نگاه کردن نگه داشتن نگه داشتن نوشتن نوشتن and the last one is وزیدن وزیدن. Okay, thank you for watching this video. This video is the last video of this series. I hope these videos help you to improve your knowledge of Persian, and I'm sure if you watch these videos for a few minutes a day, you can soon have a working vocabulary in Persian. If you have any comments, any questions, and anything about learning Persian, please leave your comment below this video. Your feedback can help me to improve the quality of the videos and also the quality of the book. To support, you can buy the book. You can find the link of the book below this video. And also don't forget to subscribe to my channel. Thank you for your support.